آقای آقاسی، از جزئیات پرونده برای ما بیشتر بگید که در چه وضعی هست الان. ببینید، در ابتدای امر موکل من به اتهام کمک به یکی از زندانیانی که حبس ابد گرفته بود و وقتی که رفت مرخصی به کانادا فرار کرد دستگیر شد و بعد از اون با بررسی در واقع دیوایس هایی که در اختیار داشت متوجه شدن که ایشون فعالیت های دیگری داره. یکی از کنشگرانی هستش که فعالیت های سیاسی میکنه و به استناد اونها که الان شما اشاره فرمودید، در ضمن حالا که نمیتونن ثابت بکنن که موکل من کمک کرده به کسی که فرار کرده، به اتهام اجتماع تبانی، اهانت به مقامات تراز اول و بعضی اتهامات دیگه که معمولا در رابطه با پرونده کسانی که کنشگر سیاسی هستن تحت تعقیب قرار گرفت، کیفرخواست داده شد، به دادگاه رفت و در دادگاهشون به یک سال بیش از حد اکثر مجازاتی که در قانون تعریف شده محکومیت یا مثلا اجتماع تبانی 2 تا 5 سال طبق ماده 610 قانون تعزیرات محکومیت داره، ولی به ایشون 6 سال حبس دادن چون بر نظریات خودش پافشاری کرد، اظهار ندامت نمی کرد و از این جور امور. اما در زندان که در زندان بزرگ تهران نگهداری میشه، به طوری که خودش نقل میکنه، ظاهرا در یک موقعیتی از طبقه سوم تخت خواب در واقع به زیر کشیده شده، باعث شده که یکی از مهره هاش بشکنه و یکی دیگه از مهره های ستون فقراتش دچار آسیب دیدگی بسیار سختی شده. مشکل ایشون که مرتب با من در تماس هست اینه که متاسفانه مقامات زندان ادعا میکنه که برای انجام وظیفه او رو تا مثلا گاهی دم بهداری محل میبرن، اما متاسفانه امکان ویزیت با کسانی که لازم هست به عنوان متخصص او را ویزیت کنن داده نمیشه. آیا از صحبت‌های شما میشه این برداشت رو کرد که روند دادرسی و حکمی که برای موکل شما صادر شده عادلانه نبوده و مسیر قانونی لازم رو طی نکرده و اصلا آیا امکان فرجام خواهی الان هست برای ایشون؟ عنایت بفرمایید که بسیاری از پرونده هایی که در واقع قالب امور امنیتی رسیدگی میشه، من اعتقاد دارم موکلین خودم بسیاریشون مرتکب جرمی که به اونها نسبت داده میشه نشدن. مثلا در اینجا موکل من با هیچ کس اجتماع تبانی نکرده، شاید بشه گفت که تبلیغ علیه نظام داشته یا فعالیت های این گونه که حد اکثر مجازاتش 1 سال حبسه، ولی به زرس قاطع عرض میکنم که اجتماع تبانی مطلقا نداشته. به همین دلیل من نسبت به حکم صادره اعتراض کردم، الان در مرحله تجدید نظر خواهی هستش و اما امیدی به این که در واقع تغییری در این حکم داده بشه ندارم. متشکرم از شما محمد حسین آقاسی، وکیل پایه 1 دادگستری که از تهران در این ارتباط با ما بودید.